سلام دوستای عزیزم، امیدوارم حالتون عالی باشه و از تماشای این ویدیو لذت ببرید. اینجا خیابون ولیعصر تهرانه و قراره تو این ویدیو سری بزنیم به فروشگاه ها و حال هوای روزای آخر زمستون رو با هم ببینیم. اگه دوست داری توی تهران قدم بزنی، چنل رو سابسکرایب کن تا با هم به مکانهای بیشتری سفر کنیم. خیابون ولیعصر یا خیابون پهلوی سابق طولانی ترین خیابون خاورمیانه است و ما امروز میخوایم از اینجا یعنی چهارراه تئاتر شهر به سمت شمال و میدون ولیعصر حرکت کنیم. دوستان، این قسمت از خیابون مرکز فروش لپتاپ و لوازم جانبی کامپیوتره. کمی جلوتر وارد یکی از این پاساژ ها میشیم و چند تا از ویترین ها و اجناسشون رو تماشا میکنیم. در کنارش هم چند تا کافی شاپ و یه رستوران معروف به نام رستوران حاج محسن قرار داره که غذاهای بسیار خوبی داره. خیابون ولیعصر از میدون راه آهن در جنوب تهران شروع میشه و به میدون تجریش منتهی میشه. این خیابون در طول مسیر از میدونها و تقاطعهای مهمی هم عبور میکنه. این ساختمون تجاری نور تهرانه که یکی از بزرگترین مراکز خرید ایران محسوب میشه. حدود 10,000 متر مربع مساحت داره و انواع مشاغل در اون فعالیت میکنن. این ویترین جذاب هم برای یه واحد تولیدی کفش چرمه که تو این مرکز خرید فعالیت میکنه. اینجا یکی از پاساژهای معروف این خیابونه که انواع لپتاپ و تجهیزات کامپیوتر رو عرضه میکنه. برندهای معروفی مثل اپل، ایسوس، دل، اچ پی و لنوو هم محصولات زیادی تو این پاساژ و به طور کلی بازار ایران دارن.
سرتاسر این خیابون تاکسی ها و اتوبوس های تندرو تردد میکنن و ایستگاه های مترو راه آهن، ایستگاه مترو منیریه، تئاتر شهر و ایستگاه ولیعصر هم در این خیابون قرار داره. دوستان عزیزم، اینجا ضلع غربی میدون ولیعصر و من توی ویدیوی بعدی به طور کامل اطراف میدون و بولوار کشاورز رو بهتون نشون میدم و معرفی میکنم. لطفاً برای حمایت از من ویدیو رو لایک و چنل رو سابسکرایب کنید و در سفرهای بعدی هم همراه من باشید.